ما نون سنتی هم میپزیم اینجا و اینجور اینا قرمه لقمه‌ای گوسفندی. انار ما ببینید این انار مثلا نمونه انار خب زمان قدیمی انار رو چیکار میکردن زیر گل. ما الان در باغ جهانی پهلوانپور مهریز هستیم که از دیروز 5مین دوره جشنواره قورمه مهریز شروع شده و تا جمعه ادامه داره. اجازه میدید ببخشید خانم بابا همونجا وایسید. همین نیست این آماده شه. این قرمه که الان اونجا داشت پخته میشه اینجا آماده شه. نگاه با روغنه، یعنی اون خشک نمیشه. اونا که شما خشک آره این خیسه آره داخل شکم گوسفند و پوست گوسفند میریزن اون خشک میشه. این نیست. نه الان شما میتونید تست کنید. بفهم شما بفرمایید. بسیار عالی، دست شما دارم. بفرمایید. اصلا میخواد داخل ظرف بریزه. ظرف بده. خانم بفرمایید. نه تست کنه. قرمه چیه؟ توضیح ما بدید. قرمه یه غذای محلی قدیمی هستش که آبا و اجدادی ما اینو به عنوان یه غذایی که در قدیم طبخ می شده و با گوشت گوسفندی و دنبه پخت می شده و به طرقی که حالا اون قدیم نگهداری میکردن و به مرور زمان اینو استفاده میکردن. یکی از غذاهای سنتی منطقه بود. بله. این قرمه بره آبی گوشت و پیاز و نمک 24 ساعت هم کارشه که پخته بشه، خوب باید سرخ بشه، چون قدیما یخچال نبوده. بله. به جای که گوسفندا نمیتونستن خورد بخورن، مجبور بودن که گوسفندا قرمش بکنن و تو ظرف نگهداری کنن تا بعدش بتونن که ذره بله مدت طولانی نگه دارن. بله بتونن مدت طولانی نگه دارن. این شما آقای مزار هست. آقای زار این الان به مرحله آخرشه دیگه، درسته؟ آره این دیگه آخرشه، دیگه دل سرخ بشه، دیگه کم کم بشه سرخ که بشه این یکی. بشه سرخ بشه این یکی. بله در نهایت هر چی سرخ تر بشه موندگاریش بیشتره، آب کم تر داره موندگاریش بیشتره. و اون چربیات چیه؟ نه روغنشه، روغن خود گوشته، روغنی که خود گوشت پس میده. این اصلا آب نداره، چون آب نداره موندگاریش بیشتره. یعنی گوشت اول تیکه میکنن؟ بله گوشت خرد میکنن. نه خرد میکنن بعد بیجوشه، اینقدر بیجوشه تا آبش تموم بشه. آبش که تموم شد و میفته تو روغن که خوب سرخ میشه، این دفعه میشه قرمه. بسیار قربان شد. ما الان داریم بریم جایی که نوندی هست، نون سنتی قدیمی دارن با هیزم و زغالره نون بپزن. الان بریم از نزدیک معروفه به چه نانی اسمش نان تنوری. تنوری خونگی. نون خونگی که با هیزم و آقا تیری بهش میگن، پنجه‌کش بهش میگن، چی بهش میگن؟ میگن نون تنوری دیگه. نون تنوری سنتی. نه اینجا دارن هیزم میکنن تو تنور رو داغش میکنن و خمیرن که برای من بزنن از سینه تنور رو از این نونای خوب در میاد و چنونای درجه یه این تنوراش. دسته نباشین. اول تنور رو داغش میکنن، بعد که آتیش خوابید خمیر رو چونه میکنن بزن از سینه تنور. این نون سبزیجات مغزدار اصالتا مال شهرستان خرانق اردکان هست. مطلقش چیه؟ داخلش سیب زمینی، سبزیجات و پیاز.
بسیار عالی. و این نون معمولا برای چی درست می‌کردن؟ برای صبحانه یا نه برای مهمون یا این برای یه وعده سبکه، میتونن شام سبک بخورن یا یه میان وعده. بله. اسم کوچیکت چیه؟ علیرضا بهلولیه. آقا علیرضا چیکار داری می‌کنی؟ داریم قرمه را گرم می‌داریم. قرمه آماده شده رو گرم می‌داریم به ما الان مشتری. متوجه شدیم که چند نوع قرمه داریم، درسته؟ قرمه این قرمه را این منطقه یزد است و بهش میگن قرمه ریش. قرمه اصل که بیشتر استفاده میکنن که ماندگاریش بالاتر باشه قرمه لقمه. لقمه. بله بله. این لقمه ریشه. نه این قرمه ریشه. کلا گوسفند پخته شده، استخون کشیده شده، بعد با روغن خودش قرمز شده، سرخ شده. قرمز شده. بله. پس اینم خشک نمیشه در واقع. اینم این اگر آبش گرفته باشه و چیزی قاطیش نشه ماندگاریش مثل همون قرمه لقمه است. هیچ فرقی نمیکنه. مال همین منطقه مهری. بله بله بله. این قرمه مال استان یزده. یزدی‌ها کلا این قرمه رو بپسندن. خدا خیرت بده. قربون برم، ممنون. ما نون سنتی هم میپزیم اینجا و اینجور تنورا هستن داغش میکنیم. نون سنتی چی بهش میگن؟ اسم خاصی داره؟ مگه همون سنتی. بله. چون با آتیش پخته میشه، خود هیزم پخته میشه، سنتی میشه. خب این الان تنوره فکر کنم آماده است برای. بله. بله این الان آماده است. الان چونه رو پهن میکنیم اینجا. چجوری؟ ببین بلد نیستی. چشم. اینو بهش میگن تنور ماه. اینا میگن تنور ماه. موقعی که تنور سیاهی داره و حرارت بلند داشته باشه اینا میکشن داخلش که این سیاهی داخلش گرفته بشه. بله. چون به نون نچسبه. بله. و خود نون هم ول نده بره بیفته داخل تنور. مرحله بعدش هم اینه که اینجا چونه رو میگیریم پهن میکنیم. چی ریختی روی نون؟ کدوم؟ رو نون چی ریختی؟ این؟ نه روی نون. این شنبلیله است و تخمه رو نونه. یه چیزی بهش میذارن گل رنگ بهش میگن چیه؟ نه گلزرد نه. گلزرد. معمولا تو یز زیاد میریزن. نه گلزرد و اینا نمیزنیم چون ما اصلا سنتیه. خوب چون ما آرد محلی داره خودش دیگه اونا همینجا گوشتی تو بزنش کنار. نون روغنی رو داریم، نون سوروک که از زمان زرتشتیان پخت می شده و همچنان ادامه داره و مسلمان هم الان نون سوروک رو برای مراسم های عزاداری، خیرات مردگان سرو می کنن. نون شیرینی هست و بسیار خوشمزه. آرد گندم هست، تخم گشنیز، گلزرد و خمیر مایه. طبیعت اصلیش اینا هست. بله مثل خمیر عادی درست میشه ولی یه خمیر خیلی با بافت ترتری داره و توی دو مرحله این خمیر حتما باید مش داده بشه. یعنی یه مرحله ابتدایی یه سری خمیر استراحت میکنه، بعد مجدد بهش یه سری بیکینگ پودر اینا میزنیم، پفدارش میکنیم که آماده پخت بشه. قدیما همین رو با کف دریا درست میکردن، الان دیگه ما کف دریا بهش نمیزنیم، به جاش بیکینگ پودر میزنیم. گندم که آسیاب میشه دیگه چیزی قاطیش نمیشه که بخوای با چیزی بهش اضافه کنی. آرد سنتی در واقع خمیر. بله خود گندم ما بردیم آسیا. موقع خشک کردنش دیگه مثلا این خود حرارت تنور که داغه دیگه مثلا آتیشی چیزی نداره. آخر کار خود این جسم تنور داغه. این آتیشاشو میاریم بیرون و نونا میزنیم همینجا رو نونا میبنده خودش کلا تا مثلا فردا تو همین تنور
تو حالت حرارت خودش، حالت عادی خودش خشکش میکنه. بله. بعد برای استفاده باید آب بزنن؟ به خدا حالا اون بعضیا اصلا همینجوری مثلا خشک بعضیا مثلا میریزن تو آبگوش یا مثلا. نون تیریو داریم، یه نون بسیار نازکه مال ایل بختیاری، نون تیری. بله. به خاطر طرز تهیه‌اش اسم تیریو روش گذاشتن. بسیار با این به خاطر طرز تهیه‌اش یا به خاطر اون چوبه؟ اون چوبه حالت تیری بهش میگن تیری، چون با اون تیر هی ورزش میدن، نازکش میکنن، بعد میندازن رو تابه. بزن ببینم چی میزنی. نه این کاری نیست. من پختم آخرش تموم شد. بسشه. گفت نمیش بخر نکره قرمه قرمه بره. به این یعنی قرمه بره؟ آره. یعنی چند تا بره رفته تو این از اینکه 4 تا 5 تا 4 تا 5 تا بردم بیشتریش. خب بعد چجوری خودتون درست کردین؟ آره. خب به من میگی چجوری درست میشه؟ رازه. رازه؟ میگم این گوشت میریزن تو دیگ، آب روش بگرده، پخته که شد، آبش تموم شد، بعد میاد قشنگ آبش تموم شه، نمک فلفل عربیش میکنم، تو روغن سرخش میکنم، تو روغن سرخش میکنم. با چی سرخ میشه؟ با روغن دنبه. روغن دنبه باید جدا باز کنن. با جدا باشه. آره. این همه قرمه همین منطقه میشه دیگه. بره همین مهریز. ببینم. نون لتیر. نون لتیر بعضیا توی روغن درستش میکنن، بعضیا روی ساج، در قدیم روی ساج پخت میشده. بله. و لتیر به صورت ور اومده پخت میشه. یه نون دیگه ای داریم به نون فطیر بهش میگن، اون ور نیومده است، همون که بهش میگن بیمای فطیره، به خاطر اینکه ور نمیاد. بسیار عالی. آرزم خدمت شما، ما نونهای گرد روغنی داریم، نون شکمپر داریم از سیب زمینی یا سبزی‌های کوهی مونه، آش رشته داریم، آش دوغ داریم، سبزی‌های کوهی را داریم، کشتکارا را داریم. این اونا کلن خمیرش هم آرد گندم آرد ذرته که کلن با عسل و شیر و شکر و اینا مخلوط میشه. آب نداره، عسل شکر آب نداره. چرا دیگه آب هم شیر هم میریزیم، آب هم میریزیم. یعنی آب نباشه شیر هم میتونی اضافه کنی. آره شیر هم در اصل میریزیم. حالا کجا میشه؟ چهارمحال بختیاری میشه. ما این نون خونگی. نون خونگی؟ بله. خب چجوری درست میشه؟ این نون آبش میکنیم با دستگاه، نمکش میکنیم، بله. آرد میریزیم تویش، یه گلزردوکش میکنیم. از این حفا مال خود منطقه همین مال فرمونداری از ما بغدبا هسته. برای بغدبایی. برای کجا؟ بغدبا. بغداد آباده میریز. همون یکی از محلهای مهری. شما شهر که سلواتی. خودتون یادتون نون قدیمی ها پخته میشه؟ بله نون قدیمی های نون هم بپخت. تنها سنگی که به درد آسیاب میخوره توی مهریز هستش. سنگ آسیاب درست میکنید؟ بله سنگ آسیاب. سنگی که معدن سنگش کلا دست خود ما. برای فقط مخصوص حناسایی، اره‌گیری، آسیاب قهوه، آسیاب گندم، آسیاب جو گندم و ادویه جا استفاده میشه. بله. آقای هنوزم سنگ آسیاب برای گندم سفارش میدن؟ بله بله. مثلا کجا سفارش میدن؟ ببینید تمام استانا رو ما داریم به کشورهای خارجی مثل کشورهای آسیایی که الان صادرات هم داریم از این سنگ. مثلا کدوم کشورها؟ مثل ترکیه، عمان، بله، عراق. میدن بله بله.
بله. یعنی به همون روش قدیمی دارن؟ به روش قدیمی. بله. داخل چی؟ داخلم تمام استانا. سابقه کاری ما برمیگرده به 500 سال قبل، یعنی بیش از 500 سال. یعنی این کار همینجور آبا و اجداد ما ادامه دادن تا الان رسید. یعنی این 500 سال توی خانواده شما بوده؟ تو خانواده ما. بله بله خانواده. بسیار عالی، خدا قوت. خواهش می‌کنم. دست شما در نکنه که این سنت رو زنده نگه داشت. ممنونم. خدا به قوت بده. خواهش می‌کنم. برو با کلاسی رو. خب شما آقای حسین گل. حسین جان الان چه اتفاقی داره میفته؟ الان مدل قرمه زرندی درست می‌کنه. قرمه زرندی هم مراحل پختش هم مراحل روغن گیریش با سایر قرمه‌های مهریز ما خودمون فرق می‌کنه. بعد به این دلیل هم گوشت قرمه می‌کنم چون قدیم یخچال بوده نه فریزر نه هیچی. گوشت به حتی به روش دیگه قرمه می‌کنه. اینو ممکنه بیرون نشه نگه داره. بله. به صورت ریش قرمه می‌کردن و داخل پوست گوشت ور نگه داره می‌کردن و اینا. تو شکمبه. بله. تو شکمبه نگه داشت. داخل بله شکمبه یا سیرابی گوشت و نگه داره می‌کردن. این قرمه معروف به قرمه زرندی. لقمه یا مثلا ریشش نمیشه. مراحل پختش همینه که پیازا با روغن دنبه تفتش کنه. پیاز داغ هم میزنن؟ بله الان این پیاز داره. اون قرمه که پیاز نمیزنن چی؟ اون نیست؟ اونا ما نداریم. اکثرا میزنن. این الان یه نوع خاصیه. گفتین چیه؟ زرندی. خب بفرمایید. فقط ما داریم. این فرق میکنه بس. بله بفرمایید. بعد پیاز با روغن دنبه تفتش میدن. خوب که سرخ شد گوشت میزن داخل این حدود نیم ساعت تا 1 ساعت به هم میزن تا آب بیفته. با آب خودش کم پخته میشه داره تموم میشه. این سری آب گرم بهش اضافه میکنه. بله. آب گرم و روغن دنبه، نمک، فلفل، حدود 4 ساعت تا 5 ساعت هم زمان میبره که میپزه. الان این مثلا واسه زوره. بعد اون آبش میره کم کم با اون روغن سرخ میشه درسته؟ بله. بعد اون آبی که تموم شد تو روغن خودش باید به هم بزنید تا سرخ بشه. بعد این دیگه نگهداریش مال تو شکم به گوسفند اینا نمیره. نه این میره تو فریز. اینا بسته بندی میشه. ما الان بسته بندیش اینجا داریم. نه همون قدیما میگم. قدیما که درست میشه. نه قدیما این نیست. این نیست. نه این الان ما گذاشت دیروز درست شده. یعنی در واقع امروزی ترشه دیگه. بله این امروزی تره. اینو تا 1 سال. گفتی قرمه کجا میشه؟ زرنده کرمان. زرنده کرمان. تا 1 سال بیش از 1 سال هم میتونه نگهداری کنه اینا. بسیار عالی. ما اومدیم برای اینکه حالا بقیه هم یه درآمدی داشته باشن در کنار قرمه از محصولات غذایی دیگه هم استفاده کنن. مثل محصولات لبنی، محصولات کنجدی، خشکبار. یعنی اونا هم چیزای تولیدات سنتیه دیگه درسته؟ بله همه تولید بیشتر دست و فراورای سنتیه. و از شهرهای دیگه هم شرکت میکنن؟ بله از کرمانشاه، کرمان. مثلا این قرفه خانم از کرمانشاه اومدن. از کرمانشاه چی اومدن مثلا؟ محصولات لبنی، کشک، ترشیجات، روغن. بله. مثلا این چیه؟ اینجا هم از استان کرمان اومدن. قوه تو شیرینیای کرمان. بله. به اون خشخاشا هم گذاشتیم اینجا. بله خشخاش هم. بسیار عالی ها. دمت گرم. بله خب اینجا از خشکباره از روستا اومدن و محصولات روستایی رو آوردم عرضه برسونم. روستای خود مهریزه. این خانم هستن که انواع رب‌های میوه‌ای و چاشنی‌های غذایی را تولید میکنن. نون خشک محلی. خانم هم محصولات خانگی، تولید سوسیس، کالباس، محصولات ارگانیک. اینجا محصولات اکسسوری. اینجا هم کلبه کلسیومه. اینا چیه؟ کشک، انواع کشک ها و تلخ محلی. آقا از کجا تشریف آورده؟ از یزد. از شهر کرد اومدم.
اینجا انواع ترشی جاته. از کدوم استان میاد آقا؟ از یزد اومدم. نام از یزد اومدم. انواع ترشی زیتون، انواع لبنیات، زیتون و فراوره های زیتون و انواع ترشک. اینا هم لواشک، ترشک، بله محصولات خودشون. خانم اینا هم همه خونگیه؟ بله. اینا هم کار خونگیه. خب این لواشک سنتیه. همون شرکتی که داره میزنه به طور سنتی داره میزنه. قدیم که لواشک تولید میکنه همونجوری الان تولید میکنه. الان واسه چیه هندونه؟ این لواشک که نه آقا جان. اینو زرش که با دونه دونه زرش، اینو زرش اناره. بله. اینا هم لواشک استوایی یا با دونای استوایی بله. با انار. این مدلش هم شیرینشه بدون اناره. ولی اینم لقمه. خسته نباشی. کدوم تو قشنگ میتونی صحبت کنی تو اوزی بذاره قرمه. یه هر کدوم تو صحبت میکنه. بده. شما آقای؟ من هادی زاربیلکی. هادی جان این که زدی قرمه عشایر مال عشایره؟ نه محصولات ما پایینای بنرون هم نوشته لبنیات عشایر. آره نه قبلا قرمه برنامه دامدار عشایر آره منطقه فارس و اینا همه مثلا عشایری مانه مغازه اون لبنیات عشایر. آره. این الان قرمه چیه؟ این الان قرمه لقمه‌ای. لقمه گوسفندی. چجوری درست میشه؟ این وقتی که خواستیم درست کنیم دو نوع گوشت ریزه میکنیم. یکی به عنوان لقمه‌ای، یکی هم با استخونا. استخونا رو گوشتاشو پاک نمی‌کنیم که میشه اون روش. کدوم اینوری میشه؟ این ریش میشه. استخون هم باشه. آره استخون هم باشه تا مرحله آخر. استخون خوشمزه میکنه. آره این همه قلمای گوسفند ما وسطش میشکنیم، داخل این جوشیده میشه تا مرحله آخر. یعنی محتویات داخل قلم هم همه داخل اینه. بسیار کلا با طعم استخون کلا جوشیده میشه تا آخر کار. بله. این نه، این فقط ما باید گوشتای سرخی را بگیریم از گوشتای استخون، همه را خورشتی ریزه کنیم. وقتی هم که داخل دیگ گذاشتیم این زمانش میشه 12 ساعت، این 6 ساعت، نصف اون زمان میبره. 5-6 ساعت این درست میشه. آره 6 ساعت این درست میشه، اون 12 ساعت. این روش درست کردنش هم آب خیلی کم میخواد، چون دیگه استخون نداره که آب کم میخواد. به اصطلاح در دیکش هم باید گذاشته بشه، عرق ریزه توش. هادی اصلا فلسفه این غذا از کجا اومده؟ این فلسفه این غذا از اون وقتیه که این غذا قدیمی بوده، اون زمانی که یخچال نبوده این گوشتا گوسفندشا خرد میکنن داخل خونه، اینا رو میریختن داخل سیرابی. آفرین. آره تو زمستون ازش قسمت بریده میشده و برداشت میشده. روغنش هم میریختن. آره میریزن داخل سیرابی و شکمم یکم میپزه. آره خود شکمم پخته میشده باش استفاده میکردن. ولی الان نه، الان دیگه یخچاله و همه. آره دیگه مصرف امروزی داره. آره مصرف امروزی داره. بسیار عالی. در خدمت شما هستم. کباب‌دار هم دارن. کافه رستوران آمورزا. آقا بفرمایید. آقا دست شما در نکنه من ساید لیپار بشه. سنتیه آمورزا. بفرمایید. کافه فسفود شعبانی همون خوشکاشا. بله. فلافل سلف سرویس، بالوبازو، فرچیپس، سوخاری و قهوه اسپرسو از آقا و خانم شعبانی پور خریداری کنید. ورودی نمایشگاه سمت چپ، جنب خانه بازی، کافه فسفود شعبانی پور. کجا میری؟ من دیخام آقا دیخام انار کجاست؟ این انار مال شهرستان تفته. انار دونه سیاه داریم و انار دونه قرمز. انار تفت معروفه. انار تفته. انار تفت تو استان یزد بهترینمون انار فعلا.
چون که آب و هوای خیلی خوبی داره. خود شهرستان تفتن باغ شهر شناخته شده. بعد آقای صادر هم میشه انار یا نه بیشتر مصرف داخلی؟ نه فهم اصلا داخل هم مصرف داخلی. میخوره انار آنچنان نیست که خواسته صادر بشه. جشنواره ربگیریتون تموم شد؟ جشنواره انارمون تموم شد. باز جشنواره داری؟ جشنواره دیگه ان شاء الله میره تا عید نوروز. این چه جشنواریه؟ اونم اناره؟ جشنواره انار نیست، جشنواره خود باغ شهره. انار میگم. انار ما ببینید این انار مثلا نمونه انار خب زمان قدیم این انار چیکار میکردن زیر گل. خب اسمش هم انار گل. مثلا انار گل میگم داشتم برای شب یلا و برای زمستون. ما ببینید شهرستان تفت این نمونه انار ما دقیقاً تا شب عید نوروز زیر گل نگه می‌داره. وقتی هم زیر گل نگه می‌داریم این انار خیلی الان ترشه. ولی شب عید این انار از پوستش تغذیه میکنه و ملس‌تر میشه، شیرین‌تر، خوشمزه‌تر میشه. بسیار خب. گفتی این چی میشه؟ دونسیا؟ انار دونسیا بیشتر تا مثلا 10 روز بعد شب یلا بیشتر نمیمونه. انار یکم کشمشی میشه، حالت آب دارش از دست میده چون تو انباره دارم، ولی تو سردخونه باشه مشکلی نداره. همین دونه انار داره تفت، درسته؟ همین دونه انار. بسیار عالی. مهریز با توجه به پتانسیل های گردشگری که داره و ظرفیت های گردشگری بالاش به نوعی برای معرفی این ظرفیت ها و پتانسیل ها سعی شده به نوعی ما از سال گذشته یه تقویم گردشگری رو برای این شهرستان تدوین کردیم که رویدادها و جشنواره هایی رو برای این شهرستان تعریف کردیم تو روستاها و شهر، به نوعی که حالا هر روستایی به نوعی به فراخره چیزی که داشته. مثلا ما یکی از روستاهامون تو فصل گلاب گیری فصل گلاب گیری بکنن و اینو یه نوع جشنواره براش تعریف کردیم که بتونیم به نوعی این روستا رو معرفی کنیم برای حالا مسافرین، گردشگران خارجی، داخلی. و یکی از کارهایی که تو این جشنواره انجام میشه باعث شادی و نشاط بین مردم و سرگرمی برای مردم باشه. در کنار این جشنواره بحث معرفی آداب و رسوم هر شهری، هر روستایی انجام میشه و جشن‌های مختلفی به عنوان جشن شهروندی هم تو این برنامه ها گنجونده شده.